سلام، خوبین؟ خوش اومدین به چنل من. اسم من ریحانه است و این یوتیوب چنلم یه 2 ماهی هست که شروع کردم. امروز اومدم یه سوالی دیدم رو ویدیو قبلیم که راجع به امتحان جامعه دکترا بود، پریلیم اگزم دکترا بود. خواستم که بیام یه ذره راجع به اون حرف بزنم برای کسایی که حالا علاقه مندن. این امتحان جامعه دکترا، حالا من نمیدونم اصلا تو ایران چه مدلیه، خودم اونجا درس نخوندم، خیلی هم با کسی حرف نزدم، ولی اینجا میدونم خیلی به دانشگاهی که میری و رشته‌ای که داری بستگی داره. کلن ساختارش این مدلیه که 2 قسمته. اصولاً بعد از اینکه زمانش این مدلیه که بعد از اینکه تمام کورس ورک مورد نیاز دکتراتو گذروندی باید این امتحانو بدی. بعد مدلش هم این مدلیه که فکر کنم به 2 بخش تقسیم میشه. قسمت اول یه جورایی یه امتحانی از این درسایی که گذروندی و قسمت دوم راجع به پروپوزال تزتونه. در واقع تو قسمت اول بازم میگم اینا بسته به دانشگاهه. حالا تجربه خود من این مدلی بود که دانشگاه من تو رشته سازه، دانشگاه هم که UIC بود، University of Illinois at Chicago، توی سال من این امتحانو نداشت و 1 سال بعد من اینو آورد. یعنی بعد از اینکه من اون ریکوایرمنت رو مجبور نشدم که رد کنم، 1 سال بعد آورد. ولی حالا اون 1 سال بعد که آورد مدلش این مدلی بود که یه سری سوال راجع به اون درسایی که گذروندی بهت میدادن، ولی مدل این امتحانای پایان ترم بود. یعنی که مثلا یه نصف روز چقدر میشستی، بعد استادای مختلفی که توی اون دیپارتمان بودن برای سازه یه سری سوالا طرح میکردن و دانشجو مجبور بودن که اون سوالا رو جواب بدن. که چه که میدونم خیلی سوالای مثلا پیچیده و اینایی نبود، چون مخصوصا این که همونجور کلوزد بوک بود، یعنی که همونجا باید این امتحان انجامش میدادی. این قسمت سوالش بود که البته من نگذروندم. و قسمت دومش در واقع دفاع از پروپوزالت بود. یعنی نه الزاماً دفاع از تز، ولی در واقع یه جلسه بود شبیه دفاعه، یعنی اینه یه پرزنتیشن مانند میمونه، تو هم اسلایدینا درست میکنی و یه جوری در واقع موضوع تو عنوان میکنی. بعد یه سری مثلا میشه گفت مثلا شاید چقدر بگم، مثلا 10%، 15% از تزت گذشته، 20% نهایتا، که تو مثلا این لیترچر ریویو ریسرچ تو انجام دادی، که میشه مثلا این سرچ هایی که میکنی از پیپرهای مختلف و اینا که مثلا راجع به موضوع اطلاعات بیشتری داری، ببینی ریسرچ راجع به شده، چون موضوع دکترا باید یه موضوع یونیکی باشه که کس دیگه ای انجام نداده. این مدلی یعنی در واقع تعیین میشه و تو یعنی مثلا این اسم موضوعی که باید راجبش کار کنی رو باید عنوان کنی، ریسرچی که مثلا در واقع اینجوری بهتر بخوام بگم، این مدلیه تو مثلا موضوع تو میگی، بعد این مدلیه که کلن میای یه بک‌گراندی از اون موضوع میگی، بعد میگی که آره حالا ریسرچ هایی که راجب این شده چیه، یعنی توی دنیای آکادمیا راجع به این مطلب چیا به وجود داره. بعد میرسی به یه جایی که در واقع یه چیزیش میسینگه، یه چیزیش وجود نداره، تو مثلا تعیین میکنی که میگه آره حالا مثلا ریسرچ ما راجع به اینه که این کار خاص رو روی این قرار انجام بدیم که کسی دیگه انجام نداده. و بعد در واقع این چه میگن زمینه این موضوع تو مثلا توضیح میدی و اینا، که بعدم توی این دفاع در واقع همون استادایی که استاد خودت و همه اون استادایی که باید تو دفاع باشن هستن، که میشه
یه سری استاد از دیپارتمان و یه استاد مهمان از یه دیپارتمان دیگه که برای من فکر کنم دیپارتمان مکانیکال انجینیرینگ چیز مهندسی مکانیک از دیپارتمان اون برام اومده بود و خیلی شبیه دفاعه، ولی مثلا در واقع تو موضوع به انتها نمیرسه، در واقع داری فقط پیش زمینش رو حرف میزنی. حالا میخوام یه ذره راجع به تجربه پارتنر خودم، همسر خودم هم بگم. اون هم تو دانشگاه من درس خونده بود، ولی به جای سازه رشتهش ترانسپورتیشن بود و اون روز ازش پرسیدم که مثلا مال اون چطوری بود. به من میگفت که اونا حالا میدونم مثلا چقدر 5 تا 6 تا استاد ترانسپورتیشن داشتن که هر کدوم مثلا یه سری کورس ورک رو ارائه میدادن. میگفت که هر کدوم از اون استادا اومد یه سوال طرح کرد، مثلا میشه یه لیست 5-6 تا یه سوال، بعد اینا رو به این دانشجوها میدادن که اینا ببرن خونه، مثلا تیک هوم بود. یعنی تو میتونستی یه هفته وقت داشتی که بری خونه و روی این سوالا کار کنی. سوالاش هم میگفت این مدلی بود که مثل حل مسئله نبود، یه جوری مثل از این مدلای اوپن اندد که مثلا انتهاش بازه، یعنی موضوع کلیه و تو مثلا میگم یه مسئله رو فقط حل نمی کنی، مثلا یه راجبی یه موضوع بزرگتری مثلا راجبش می نویسی. و بعد از اینکه این قسمت کت پیش تموم می شد، یعنی این قسمت تیکومش تموم می شد، بعدش یه جلسه می زاشتن و همه اون استادایی که این سوالا رو طرح کرده بودن باها توی جلسه می شستن و حالا هر کدوم ازت سوال میکردن. حالا این سوالا هم بیشتر مربوط به اون سوالی بود که داده بودن برای تیک هوم و هی مثلا مثلا هی باهات حرف میزدن که مثلا اطلاعات در واقع یه راهیه برای اینکه اطلاعاتتو بسنجن و مطمئن شن که تو مثلا چه میدونم این درسایی که گذروندی، پیش نیازا و اینا رو گذروندی، مثلا دانشت کافیه یا نه و چجوریه. آره. بعد میگفت ازشم پرسیدم که مثلا چجوریه، مثلا پس و فعلیه اینجوریه که هر کدوم از این استادا باید به یه نمره بدن. بعد حالا تو اگه مثلا یکی از این استادا مثلا جوابت راضی نبود یا مثلا احساس کرد علمت تو اون زمینه کمتره، مثلا بقیه استادا به نمره اوکی رو میدادن، بعد بعد یه چند سال دوباره میدادن، تو میتونستی بری دوباره روی این موضوع کار کنی و چیز کنی، دوباره یه جلسه‌ای با اون استاده بذاری و معمولا هم تو مرحله دوم قبولت میکردن. مثلا اینجوری نبود که خیلی سختگیری باشه. بیشتر من سختگیریایی که دیدم روی همین قسمت پروپوزال و اینا هست که مثلا ممکنه مثلا یه سری فشارا بذارن که مثلا نه مثلا موضوع تو یه ذره خاص‌تر کن، یا مثلا اگه احساس کنن که یه ذره اون چه میدونم ناولتی جدیدی توی اون موضوع وجود نداره، ممکنه یه ذره بعضی استادا پرشر بذارن و اینا که مثلا بگن که نه باید بری مثلا یه ذره رو این زمینه کار کنی. یعنی کلا که کامنت زیاد میدن، ولی توی این قسمت دفاع از پروپوزال یه ذره کامنت ها بیشتره، چون که مثلا اون مرحله دفاع تقریبا استادت نمیذاره مثلا بری تو جلسه دفاع نهاییت اگه مطمئن نباشه که همه چی اوکیه، ولی توی مرحله پروپوزال ممکنه یه ذره سختگیریایی بکنن و اینا. ولی آره دیگه، ولی حالا باز با این اوصاف همونجور که گفتم مثلا دیدین که توی یه دانشگاه توی یه رشته 2 تا گرایش مختلف، 2 مدل مختلف بوده این امتحان جامعه. در نتیجه من فکر کنم بهترین اگه میخواین راجبش دقیق بدونین، ببینین کدوم دانشگاه دارین میرین و رشته با آدمایی که اون امتحانو گذروندن تو دانشگاهتون حرف بزنین. احساس میکنم دقیق ترین اطلاعات اونا خواهند بهتون داد. یا اینکه اصلا آنلاین سرچ کنین، مثلا دانشگاه آمریکا، مثلا حالا برای این قسمتش من سرچ نکردم، ولی مثلا میدونم برای امتحانا، برای استادا و اینا همه مثلا
آنلاین زیاد می نویسن. مثلا یه سایتی هست Rate My Professor، شما مثلا اگه برین توش مثلا دانشگاه و استاد رو سرچ کنین میتونین تمام کامنت دانشجوها رو راجع به اون استاد بنویسید که معمولا هم چون مثلا یه جورایی انانیمسه یعنی کسی نمیفهمه کی نوشته، مردم هم خیلی آنست و بازن راجبش می نویسن. حالا نمیدونم راجب این موضوع تز و این امتحان جامعه دکترا هم اینا می نویسن، چون معمولا گریجویت استودنت ها یه ذره چیزترن، محافظه کارترن، ممکنه هر چیزی رو ننویسن، مثل دانشجوهای لیسانس نیستن، ولی بازم ضرر نداره یه سرچ کردنش راجب اون دانشگاهی که خودتون دارین میرین یه نگاه بکنین، شاید اطلاعات بهتری بگیرین. آره دیگه ویدیو کوتاهه ولی خواستم که راجع به این پرسن بگم به جایی که جوابو تو کامنت بگم. خوشحال شدم که ویدیومو میبینین. حالا بازم اگه سوالی چیزی دارین این زیر میتونین برام بنویسین و سعی میکنم که حالا یا تو کامنت ها یا توی ویدیوهای بعدی بهش جواب بدم. اگر این ویدیومو دوست دارین لطفا لایکش کنین، بعدم یادتون نره سابسکرایب کنین، برای دوستاتونم بفرستین اگه که اطلاعاتش مفیده، تا منم موتیویت شم که از این ویدیوها بیشتر بزنم. مرسی که ویدیومو میبینین. تا ویدیو بعدی با تو خداحافظی.